پیغمبری بزرگوار ورق زدم باور کنید 80% صحابه پیغمبر حکم به نماز به کفر کرده. 80% پیغمبر اصحابش به نماز کافر اعلان کرده. من لم یصلی فهو کافر، من لم یصلی فهو کافر. کسی نماز نمیخونه کافره. او کافرای ابد قدرت در پیشانشان کافر نویسگی نیست. وقتی ایمان به خدا نداری، وقتی فرمان خدا را اجرا نکردی، من حالتت اون خدایی که امر کرد که نماز خوان نخواندی، من میبرمت پیش او. بنابراین لحاظ من میخوام از برادراش پرسم که مردک نماز میخوان نمیخوان. راست بگه میخوان نمیخوان؟ نمیخوان. بینه بنده های خدا امروز پیش خدا را چی جواب میگوید؟ من میپرسم نماز میخوان، من دیگر از دستم هیچی نمیبیاید. من فقط دعا میکنم خدایا رحم کنه که در حالی بنده الانی بنده با جسم و جسد پیش تو میرود. خدا میپرسه که من چرا گفتم نماز خوان؟ محمود نماز خواندی نخواندی؟ چی جواب میگی برادرای عزیز؟ بسیار سخت است. پیغمبری خدا گفتن همه سوال جواب دادن میتونه، لیکن یک رکعت نماز قضاش جواب گفتن نمیتونه در پیشگاه خدا. ای بنده های خدا نماز خانه، از نماز دست نکشه، از نماز بیزار نشوه. نماز برکت، نماز فیض، نماز نصرت، نماز هدایت. نماز والله شما را از این کریزیس اقتصادی رها میکنه. نماز میدانه که این بلاها از روی چی بالای این ملت آمد، میدانه که این قدر غم و اندوه و کسل و درد بالای این ملت برای چی آمد؟ برای که مردم از نماز دور شدن، از جماعت دور شدن، حرام خور شد این ملت، حرام کار شد این ملت، از خدا دور شد، از ایمان دور شد، از قرآن دور شد، به ستر شد، به حیا شد. خدا بلا را بالای این ملت آورد. بنابراین لحاظ برادران عزیز، اکنون من نپرسیدم که نماز میخونه نمیخونه، حالی بعدی من خدای این میپرسد. خدا که صاحب بنده میپرسد من ربک، خدای تو کیست؟ ربی الله. این خدا را سجده نکرده باشی میتونی که بگی ربی من تو هستی خدایا؟ میتونی که بگوی؟ نمیتونی برادری عزیز. ترس و واهمه قیامت وزبین است. پیغمبر خدا عبدالله ابن عمر از کتفش قپید کشید، گویا یا عبدالله ابن عمر انما القبر روضة من ریاض الجنه او حفرة من حفر. این قبر یا باغی از باغ جنت یا چقری از چقره های دوزخ. چیکار کنم یا رسول الله این قبرها باغی جنت شود؟ پیغمبر خدا گفتن شما میخواید قبراتون باغی از باغ جنت باشد، انا میخواین وقت نماز در مسجد با جماعت بخونه. 5 وقت نماز بخونه برادرای عزیز، وقت شما را نمیگیرد. نماز نجات شما هست. اگر والله این مردک نماز میخوان با تعبیر قرآن قد افلح المؤمنون والذین هم عن صلاتهم خاشعون، با تحقیق نجات یافتن مؤمن ها. به چی؟ به منصب، به کرسی، به ماشین خوب؟ نه والله، به خواندن نماز با خشوع و خضوع نجات یافت. بعد نماز، بعد نجات میابی. و الا بیدان که در پیشگاه خدا ذلیل و خوار میموری. ای بنده اگر نماز نمیخوانی، اگر خدا را سجده نمیکنی، خوار و ذلیل میموری در پیشگاه خدا. بنابراین لحاظ پیغمبری خواهیکم حق ما با همچون بنده خدا همچون یک مؤمن جنازه کردن است، با امیده که همین مردم گویند که اللهم اغفر لحینا. خدای اگر نمازم که نخوانده باشد، اگر روزه هم نگرفته باشد، اگر تو را اطاعت و فرمان برداری هم نکرده باشد، امید دارم که این بنده را از عذاب کردن خدای تو هیچی نمیگیری. پروردگار درگاهی به نیازی چنان وسیع است، رحمتی تو چنان وسیع است، وسعت رحمتی کل شی، رحمتی تو تمام عالم فرا گرفته. امید دارم که با سبب دعای این مستفیده و به سبب دعای این جوانا و به سبب این دعای این جوان مردای مسلمان که الان از عبادت تو برآمدن، پروردگارا شاید دعای یکی از ما را قبول کنی و به حال همین بندت مهربان شوی، همین بخشی. با همین امید جنازه میکنیم و اللهم اغفر لی حینا و میتنا و شاهدینا و غایبینا و صغیر دعا میکنیم. اصل جنازه دعاست، دیگر از دست من هیچی نمیبیاد. دعا کنه که خداوند تبارک و تعالی
این بنده ای که الان از جانب ما به سوی رب و پروردگار فرستاده می شود که الان روح این در پیشگاه خداست، الان روحش در محاکمه و محاسبه خداست، در کرسی جنایت نشسته، خدا محاکمه و محاسبش کرده است. پروردگار سهل و آسانی را براش نصیب بگردان. خدای خانه قبش خانه عروسی گردان. خدای درگاه تو چنان بے نیاز است و رحمتی تو چنان زیاد است که اگر این بندتم که رحمت کنی از رحمتی تو چیز کم نمی شود. امید داریم که تو رحمت نکنی. خدایا قبرش باغی از باغ جنت گردان. اگر یگان امر خیره، اگر یگان بار تو را از دل شکسته و دردمندیش اگر الله گفته باشد لااقل بسم الله الرحمن الرحیم گفته باشد، امید دارم که به سبب طفیل همون بسم الله گناهش بخشیده باشی. پروردگار گناهایی که از این بنده تو از ما سر زده باشد، از روی سهو و نادانی و از روی تکبری و غرور اگر گناه کرده باشیم، گناه همه بندگانت را ببخش و بیامرز. در برابر بخشش گناه بندگانت این بنده فوتیات را خدایا ببخش و بیامرز و پروردگار راه دور و دراز قیامت را براش سهل و آسان گردان. برای خانوادهش، برای فرزنداش پروردگار صبر جمیل عنایت فرما و برای شما اشتراک کنندگان جنازه ثواب قرات و قراتن نصیب گردان. آمین یا رب. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وقتی جنازه که می آمد می پرسی حق الله و حق العبد. حق الله نماز و روزه آخی چی را پرسیم؟ ای مردم من میگم حق الله نماز خوانده نخوانده، بچهش میگه نخوانده، چیکار کنیم؟ خدا تو شاهد باش آخی، این دا و درخت شاهده، صدای من همه شنیده است. حق الله نماز خوانده نخوانده، عاجزیم هممون، هیچ که شاهدی نمیتید. رسول الله گفتن کسی نماز نخونده جنازش نکنه، چیکار کنیم؟ گپی پیغمبر گیریم در بلا میمانیم، گپی پیغمبر نگیریم خدا ما را وعید کرده. چیکار کنیم؟ این ملاها چیکار کنن؟ به نماز گر خفته باشد تو مرا پرسش مکن، دومی سگ بهتر بود از شومی هر به نماز. در کتابا میخونیم ملاها همه خونده 4 کتاب، میگه به نماز اگر مرد او را جنازه نکنن، به نماز اگر مرد کفنش نکنن، به نماز اگر مرد در گورستان مسلمان رهش ندهند. حکم قرآن، حکم اسلام، ما نمیتونیم این حق پوشانیم. آنچه که خدا گفت رسول گفت همین. لیکن باز من میگم که ما همچون بنده مؤمن جنازش میکنیم. حق الله نماز و روزه و سایر عبادت کرد نکرد خدا غفور و رحیم است، توکلش به خدا میکنیم. اما حق العبد اگر ما بود از یگان کس قرضدار باشن شما به خدا میگیره. اگر به دلیل حجت بیاین من فرزندا برادرها دست پیش بر به عهده میگیرتیم، لیکن کسی که از این آدم قرضای آدم هم بیاره بسپره. برادرها در ما بسیار سهلنگاری میکنیم، قرضدارا را میپرسیم نه که کسی از این قرضدار باشد نمیبیاره، بلکه مور مگه هم مرد رفت دیگر. نه، شما هم که قرضدار باشه قرضاشو بیارید در واریساش بسته من بچه‌هاش سرون باشه. کسی را اگر در کوچه و همسایگی و برادری و دوستی آزار و غیبت کرده باشد، ناراحت کرده باشد، مردم قومی تردی با بخشیدیم همین آدم. خدا بخشنده ها را دوست می‌داره. خدایا بازم سفری دور و دراز قیامت براش آسان بگردان، خانه قبش خانه عروسی و خانه عمل خیر بگردان. پروردگارا روحش را پروردگارا به سبب دعای مسلمان وارد شدن برای جنت خدای استوار و تیارش بگردان. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا. برادران در نماز تنبلی نکنه. آنهایی که در پشت جنازه صدای من اگر بشنوند در نماز تنبلی نکنه، والله این روز که آمد دیگر پشیمان میشه، پشیمانی ندارد. سود بعد از خواب گردیدن نه خاک شد، نفس تا می تپد در تن بکن فکر عبادت را. تا زمانی که جان و تنت حرکت داره فکر مردن تکن، فکر رفتن در درون تابوت و درون خاک تا بکن بنده خدا. همه من و شما میمریم، این نیست که این مرد من شما باقی ما نمیره. کل من علیها فان، همه میمیرن، پادشاه ها میمیرن، بای ها میمیرن، ظالم ها میمیرن، متکبر و کافر ها میمیرن، دنیا بدستا میمیرن، ملا و ایشان ها میمیرن، همه میمیرد. و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام، تنها باقی میماند رب الله جل جلاله. بس دیگه کلی من شما هممون میمیریم. امروز نوبت این است، فردا نوبت من است، پس فردا نوبت کسی دیگر است. بنابراین برای مرگ آماده شویم، تیار بینه، کمر همت ببنده. اونجایی که دعوتی رسمی پروردگار که شد لبیک گفتن و رفتن در کار، دیگر علاج نداریم. آماده جنازه شویم.